همدیران عزیز امروز 4 آگوست است. من همین کاری که آقای عبدالعزیز کاری به معنی میکند همون رو نشون دادم به شما. جگوری ببینید میگوید که خط کشیده شنوندگی ببینید. جگوریش بستگی علاقه دوتا دارد دوتا دارد و این خندلکش ببینید اینقدر کلان شده است. و هندلک شنوندگی اینجا در علاقه هندلکش کلان شده است. این یک هفته پس میپزده که این هر یک تا سه هندلک دارد. برگوش زرد شده است. من حتما اکای عبدالسعید دورو پگو تشکیل میکنم. اکای این دورو هم میزنید میلش. این ببینید جر که آدم رو میموره. من این جر رو آدم میموره. لیکن اکای عبدالعزیز ما ببینید هر یک وجب زمینه. اکای اینجا چندم حوصله؟ اینجا یکم حوصله. اینجا به شروع گوسفند بود، بعد گوسفند رفتن ما همینجا رو تشکیل کردیم، جفت کردیم. این ببینی چشم نگیرد اکما چشم نگیرد. خدا بشکر اکما. این هندالا چنین تربوز ایکو اکا این هندالا چنین تربوز کو هر یا بخت خو هر یا بخت خو کو. فقط همین ما داروش میدادیم این تو تیرمو نمیمون. شما حتما گفتگوی منو میکنید مالش؟ گفتگوی منو میکنید. خدا خواهد برکت میوید. با من دارو میبیورم. یا تربوز دارم باید بین اکدم. اینو ببین چنین هندلک چین تربوز کی باور میکند؟ من وجهی من ها هندلک دو وجهی من. این علاقه یا هفته پس بزرگ آورده میشه. تربوزی کلان هم بوده اکا؟ کلان هم هست. این کلان هم هست. این خیلی اکن ها اسپید نمیکنه کارتون بسیار. و این پلک تربوزه تو آخره. اکا سلامت باشید و این تربوز کاریاتون. او کلانش بسیار ها بسیاره. خیلی که دورو آوردم دورو میزنید. من اشون سبز خوشه. نصیب یا او چشمه ختی قطر کردن کارش خیلی. او بی چشمه ها؟ او چشمه همون 8 کیلومتر آوردگی؟ برو کلام اکا برو کلام. خیلی اکا جون دستون در نبیند. همدیرون عزیز من جوانان یاد گیرید. اکا سعید که دمی 70 رفتین ما جوانان کار یاد میکنن. بینید هندلک کشه بینید. این همش پولی خولی شهرچی بسیار خورنده بسیار خرنده بسیار. همدیرون عزیز در پناه خدا باشید. با گروه انگور و باغ باشید. کار اکا عبدالسعید رو یاد گیرید.